دوستا و قمایگل سلام. دنیا در پیش چی موکست بسیار در تیزی تبدیل میشه. همی که ما منی زندگی از خود خو در لایف تایم از خود کست ما مینگرنی اتر چیزا کست بسیار در تیزی تبدیل میشه که آدم بخیران و منی که تو قدزو کست چطور کچپ کنی. باز امی که اسپید که میشه دنیا که درود اسپید میشه یک خامی ازی یک خوبیشی ترسته که سهولیات زیاد میشه، لیکن یک خامیشی ترسته که انسان رکست موقع میلاو نمیشه که تو یک لحظه وری بشنی از تمام چیز خود رو دیتیچ کنی، بشنی کسته دغور کنی، فکر کنی و کسته هر چیز ری تینک کنی. تو کنی یار می چقدر مر اپورتونیتیز کسته من مر چقدر مواقع است برای از ما. چرا که تو وقت انسان که محوی سحر زده که مشه نه آدم کسته محوی ازی مشه که یار ما کچپ کنم قد ازی تبدیلیایی که درام مشه بس تو دازو دوران کسته اپورتونیتی کسته تو میس کنی. باز مقصد انمزی ویدیو امروز نام کسته برای دوستا است که ما میخوایم صرف یک چندن اپورتونیتی کسته برای یک چندن مواقع کسته برای نوجوان دوستا نشان بدم طرفی صرف اشاره کنم، چرا که ما واقعا فیت آدم نیستم برای زی فیلد کسته و یک کسته یک آدم میخوای که اونا واقعا نه صرف کسته اونا چین رفته باشن، زندگی کرده باشن، از نزدیک جای روش کرده باشن، بلکه اونا کسته بزنس کرده باشن تا که اونا کسته ریزه چیزاش خبر. به هر حال چرا که تبالی منی قوما کسته کس درباره زی گپ نمیزنه، کسته ذکر شر نکده دیگه. بزو خاطر کسته با وجودی که اپورتونیتیز است، مواقع موجود است، لیکن یک گلوگ نوجوان دوستا از مو کسته زین شاید و طرف نموره. ما نمیگم که ټیلنت نیه د قول، ما نمیگم که پیسه نیه د قول، ما نمیگم که ویل نیه یعنی مطلب قدرت اراده نیه. ما صرف ایرم بگم که یک گلوگ نوجوانا کسته زین چی و طرف نموره. شاید اونام گیار مو کسته محدودی دیگه مریاباد یا بیروری محدودی و واحد را بریز موی است که مو مطلب بار بوری دیگه مطلب بریز مو کسته دیگه دروازه نی. الان که از بارمادو خوب گبسته، لیکن ازو کده هم کټه مواقع کسته در نظر از ما اینترنشنل والا کسته لیول که تو بیزنس منی کسته بسیار کټه مواقع است. به هر حال ما خود ما گفتم که ما برای این موضوع فیت نیستم، از خاطر این ما فیت نیستم چرا که ما خودم بیزنس نکردم و تریولم نکردم در چین نرفتم، لیکن ما که درو گوش منم و ترندزی که در منی امریکا آماد رفتگاه مواقع آماده رفتت ما کسته یک بلوک ذکرای مواقع شاید پیش مو کنم، شاید شما فول ایران شد ما خودم کسته چیزاشنم دیگه. نال ما صرف شما یک مثال میدم. شاید 2017 بود یا 2018 بود یا شاید از او کدام قطر بود، ما توالی در ذهن از ما کسته نمانده دیگه. منیم زی یونیورسیتی کسته قد از ما مطلب پروفسور خود من نه یک دنه پروفسور دیگه بود، مطلب ما قد از او کسته رفتی برای کانفرنس کسته رفتی علی مود دمی را کسته 3-4 घंटे वाली गाड़ी کسته رفتی از اون جماعتی بندار دوباره هر چیز بندار کردی وضعیت که 20 بندار کسته دوباره ریسرچ کسته بود و در منی ریسرچ کسته ما شاید از پیشم قچ ذکر شما کردم که اونا کستم گفت مو د بنیاد ریسرچ کسته یک کمپانی کسته جوړ منی که مطلب کسته خالی سیمپلی مطلب ګوډار میکرونه که د منی ریس منه مطلب جینز از نارونه انالیسیس منه و د بنیادی دیتا از د بنیاد انالیسیس از نه کسته اونا گفتم اتنس خو کدم ګوډه کسته جتنه. به هر حال مطلب مقصد زمانی که ما بگم اونا کسته درو چیکار کرد، مقصد از ما بود که او زمان کسته او رجحان از مر کسته طرف ازی اور که یار تو اگر مطلب فیلد است تو که تو دیتا جنریت منی مطلب کسته او شروع کسته تو طرف ای آی بگر او مردمات اول ای آی نبود ذکر شر منی کمپیوتر منی زی چیزا ایج نبود، لیکن او زمان کسته بز دیگه او تنسر فلو کسته عادت گوگل کسته تازه در بریزو کسته کار میکرد توال عادت بس کمپیوترایز مو کیپیبل نبود بریزو کسته بس او زمان کسته اونا گبی از جی پی یو آمد گبی جی پی یو آمد که خو یار اگر تو میخوای چیز کنی مو دیگه پشت کمپیوتر میگشتن خو کدام کمپیوتر کسته کیپیبل که مطلب تو بریزو تنسر فلو کسته رن میتنی دیگه و مطلب از ای آی که پیشتر ما دروش مرکب شمیزنم بس گبی جی پی یو زماد که خو ما گیم بازی نمون که ما تا جی پی یو کسته داشته باشی. بعد ما که ما درو سرچ میکردیم کسته پیش چی از مو کسته انویدیا آمده دیگه آلو زمان کسته اونا چند $، کسته استاکش کسته ویلوش بیلا بده اگر ما تو زین کسته مکدی آل دیگه مطلب تو $1000 مطلب شاید یا $1000 نیه مطلب چند $100 کسته مطلب کراس کرده دیگه. مطلب اینالی تازه کسته دمزی روزا کسته یک نو چاینیز کمپانی کسته
der Name Murs kesta u kesta درو IPO kesta برو بدشته کیو kesta دبلی IPO kesta درو طرف $10 trillion kesta درو مگم نه برای IPO خو مطلب گول $1 billion است دیگه مطلب ما خالی شمار مگم کی چری گبار ما شمار درو مگم میشو مطلب ای گبار شموزی پیشم kesta وش کن مقصدی از این استوری بود که مطلب او زمان موز بس کی مغز از مو دبریزی بود که مو چرکی جی پی مور که نمی‌فهمید که جی پی چه شکل ما گیمر نبودم دیگه نمی‌فهمیدم خو کدام از نات بگیرم ما آنلاین رفتم تو مقدم انواع و اقسام شد ما سرم خلاص نمیشد کدام پی بگیرم کدامش فیت است من کامپیوتر شتور بینداختم چیزا کنم برای ما تو ماچ بود دیگه از یک طرف دباوی ریسرچ از یک طرف کست تو زندگی خام برایش کمایی کردنی است باز از یک طرف کست تو می‌خوای یک نوع چیز رو دیگرم کست ران کنی مطلب یک مین گولی کار از ما کست نبود مطلب لیکن ما خالی ساید لاین والا مطلب یک کوشش چه ما بود لیکن ما فهمیدم که خو یار اینی کست درو چیزی کست ارزش ازی کست درو دمنه دیفنس کست منی زیاد میشه منی مدیکال کست زیاد میشه و این میتونه یک جنرال کست اداپشن کست مردم کنه او زمان کست او قدر مطلب سر فول خلاص نمیشد لیکن کم مطلب اشارهش بود دیگه ما مطلب در دماغم بود که خو یاری کست بسیار میتونه کټ چیز کست جوشنه تو اگر بریزی کست تو اینوست کنی او زمان کست اونا بسیار کست ارزان بود دیگه اگر در نظر مو کست اونا مو اینوست میکردی خیتم چه مطلب کست کټ گپ بود دیگه این طرست که یک چیز بود که ما خبر بودم لیکن این طرست که چرکی مور کس تر گاید کردنی والا نبود کس نشو دادنی والا نبود مو مطلب سرسری تو خود خوب زیاد پرفت کس زیاد طرفش توجه نمیدادی یالم کس ما تایم شما زاینه اونم ما کس میخوایم او اپورتونیتی ما خاطر ذکر شدمونم که شما نوجوان دوستا از مو کس او شی باش خو یار نی اپورتونیتی است اگر مو مطلب طرف شي کار نکرد تلاش نکرد یا طرف شي چیزا نکردی کس از بین کس مور البته ما تیمور کس ما درو گپ میزنم شاید شما شنده باشین یک چاینیز کمپانی کس دیگه هم است دیگه یالو کس همینطور شما امیزان دارین همینطور که ایبی دارین مطلب آنلاین است اپش است مردم کس میخره دیگه او مطلب یک 2 سال پیش کس او کی دمنی میدانات مردم فول ترس میخورن گفت یاری کس ایبی را والمارت را امیزان را اینار کس فول اوت اف بزنس من چرک اونا سامان چاینیز وردت کس فول د چیپ کس و مردم کس فول کلو مقدار کس میخرید مردم سری کار بخی در تیک توک مردم کس بله تیک توک کس بخی مردم کس از بله تیمو خرده یا مطلب از چاینیز کس از چاینا کس کټ سورس مکد مراف سامانار کس فول ارزان مقدار بیرو شپ کنی از بله علی بابا کس نام میگرفت شپ بیرو د امریکا شپ کو ورده بله بی سودا بله میزان سودا کو حتی که بله تیک توک سودا کو بله فیسبوک کس مردم کس سودا مکد دیگه اینالی مطلب کس خو یک رجحان بتن بزینال خود خبر کی جیوپولیټیکل والا چینجز که ماد امریکا که مطلب بلش ټریف کی زد بس مطلب اونو کم رایش کم بند کردن الان کم گران شد دیگه مردمایی که او شروعش طرف بود منی اونو 2-3 سالی که مطلب اپورتونیتیز بود یا زو قدم زیاد خو یک بلوک مردم پیسه از غول کست جور کرد بس این استوری ما دیگه علاوه بیل ما یک استوری دیگه هم کست قد شما بگم دیگه البته شاید مازی پیش گفتم ما دیاد من نمونده شاید نگفتم دیگه یک دنه ایندیان است اون مطلب از خود کست یک دنه پادکاست داره اونا کست می بیزنس والا کست مونه دیگه اون گما کست د کالج بودم کست تازه اپل آیپاد مدد آیفون تابال نمدد امو آیپاد شمدد یک میوزیک والا کست رنگه اپل چیزا ورسته اسکرین ٹچ اسکرین والا لیکن تو منیش زیادتر میوزیک تو کردی فوتو موتو خبر نیست فوتو گرفته میتونست یا نمیتونست مطلب یک گلوک ایپس کست داشت یک از ویسیش کست مردم زیادتر رو کست برای میوزیک کست زیاد استعمال میکرد دیگه زریعه تو فون نمیتونستی باقی تو رو فول رنگه چیزا وری هی است اپل فون وری هی است لیکن او کست صرف کست تو بلیزو فون نمیتونستی حال شاید تو فونم بلیش بیتنی دیگه او کست آیپاد کست اون گفت مردم کست صرف برای میوزیک کست گوش کدوش دیگه اون گفت یار ما آیپاد ما دیگه ما منی کالج مادم معلومات تو خو یار یرخ میوزیک از تو باید کست د گوشخ کست چیزا کنی کست تو گوش کنیم گفت ما میگشتم کست مر مطلب صحیح کست ملاو نمیشد یگو چیز که مطلب گوشش که تو مطلب د گوشخ منی که مطلب تو میوزیک کست گوش کنی تو ممکن یک ولوک بچای دیگه هم خود ضرورت داره نه اونا مطلب تو لکچر خور کست ریکارد منی بلیزو کست تو میشنی زبات کست تو گوش نی بچا کست درون کلاس کست بلی وایس ریکاردینگ کست بچا کست میوزیک کست گوش منه بچا کست وایس ریکاردینگ نه گو ایدیا د زین شمات مطلب خلاصه کست بلیزی لیکن تو خنه میخوای کی وایس ریکاردینگ از خود خور منی پابلیک کست مردم بشنوا یا لکچر استور کست مردم بشنوا منی کلاس کست
است تو میخوای چیز گوش کنی، لکچر هم است پروفسور تو رو پڑھاو نه، تو میگی یار ما که است چیز گوش کنم، مثلا گو لکچر گوش کنی، پروفسور تو میتونه بورینگ باشه، تو در لایبرری باشی میخوای چیز گوش کنی، خب تو ضرورت داره که چیز باشه که دیگه مردم نشنوه، دیگه تو دیگه مردم دیسترب نکنی. پس همون خاطر گفت ما گرد بر تو کدم یاری اپل خود کمپانی که است برو بدر نکده، در دکانام که است گرد بر ملاونم شه کدوم یار چقدر اپورتونیتی است. ما گفت $1000 که دیگه خشتم تیکت اجازه کدوم رفتم در چاینا که ما گفت از پیش چاینا هم نرفتم، خبر نبودم کجا برم کجا نرم، زیبانم که است خبر نیم. به هر حال گفت اونجا رفتم در منی بازارش که است مار گاید کرد، مار قدسه آدما کانکت کرد، گفت خوب منی خود بازارش که است، گفت خود تو چیز میخوای؟ ما گفتم خو اینی آیپاد ما که است میخوایم بریزی که است انترگوشی که است جور کنم، بزونا گفت یک قیمت گفت قیمت و قیمتا که است ما تو کم کم گران پیش ما پیسه کم بود، ما گفتم ما بارگینینگ گفتم خو اینی قسم مقدار که است ما میخوایم اینی قسم مقدار لیکن دینی قسم پیسه که است برایم جور کن گفتن برایم که است فیت کد جور کد. ما آوردم گفت اینج کوست آنلاین که است اول تروی فیسبوک که است سودا میکردم، باز از وقت که است فول پیلاو کردم یک بلوک که است آنلاین که است سودا نو زمان خو ای بی ام نبود مطلب یا شاید بوده یا تر دزی سورس نبود مطلب تر که توی آنلاین شاپینگ کردی تر نبود، لیکن تازه فیسبوک که است ماده و فیسبوک که است پابلیک نبود در حد کالج بوده، لیکن اون تروی فیسبوک که است ما که است استودنت که است سودا میکردم یه تر فیسبوک مارکت پلیس نداشته دیگه، مطلب گفت ما هم پیجای خود استودنت هارم گفتم خو یار ما اینیر که است درام میخوایم سودا کنیم شما میره اگر بله چیزی که است بیلن با میره ادورتایز کن بله صفحه مجازی از خود بله پروفایل از خود شما میره ادورتایز کن پست کن دوارش که است بزماش مور که است اینی قص دبدلش که است این قص رنت میدم شما می ادورتایزمنت از مارکی میل. به هر حال مطلب بزنس مایندد ما خو ذکر زی گبار ما که است چرا منم از خاطر زی منم که یک بلوک دمنی امریکا که است یک بلوک استارتاپ کی شروع میشه یا یک بلوک کمپانی ها که شروع میشه، حتی کٹ از کلانترین کمپانی ها رنگ اپل و بیگر رنگ تسلا و کست بیگر که کلانترین کمپانی هست تا فول یک ریزه استارتاپی که یک چند دوست یک جایی که میشه یک نو بزنس رکه استارت مونه تمامی از ناکسته زیادتر ایدییشن شرکت اینا اینجمونه نه مطلب تم گیار ما گو پراڈکٹ است دزینت خو تم گیار ما گو دن کرسی تم گیاری کرسی ما مودیفای کن یک نو منیشن این فیچر اگر ما شامل کنم دیماند از کست بسیار میتونه زیاد شونه. خیلی یک ایده دیگه تو دبل پیپر دبل کاغذ یا دبل کامپیوتر کست تو دیزاین بزیال خو اگر تو بخوای چیزر کست تو د منی امریکا جوړ کنی خو ایکسپنسیو دی چرته تو پروتوټایپ کست تو مهنگا ملګه تا تو بوبری اور ریفاین کنی ډیزاین چې ریفاین کنی یو نا کست بره تو پروتوټایپ کنی نه اول نه چیزش جوړ کنه با تو کست اور یوز کنی تو کنی چیز خامیاش نیه یک مطلب کافی ایکسپنسیو است. بازم خاطر امریکایی کست این یک بلوک ایدییشن چینج مونه مطلب ایده گو چیزر کی دشت بالشه در مورد چاینا بس چاینا کست خوبیش چیز است او چیز که اهم موضوع زی تاپیک است که اونجی که است مانیفکچرینگ تاونز است، یعنی پورا مطلب تو یک تاون پورا کست برای یک خاص پرودکت است، یک پورا صوبه کست مخصوصی نزی است که لیدر والا سامان جوړ کنه، یک پورا والا ایسا است که مطلب اونا کست کپڑا والا چیزا کست جوړ نه، ایسا است که کیمیکلز کست جوړ نه، یک پورا ایسا است که الکترونیکس کست سامان کست جوړ نه، یک پورا چیز است که مطلب دوایی و بایو مدیسن و یعنی چیزا کست برای تو کست جوړ نه. به هر حال هر چیزی که تو در ذهن تو باشه تصور تو باشه تو کست میتونی، یعنی تقریبا از 2000 دن زیاد کست مانیفکچرینگ تاونز داره که تو که اونجا تو بوری تو در اونجا کست کارخانه تمام تیار کرده، ماشیناش تمام چیز است، انجینیرز دارن، آدمایی که مطلب بزنس مینا که در اونجا دارن، بزونا کست برای تو آدما دارن که تو رو کستم کنه، تو رو شپ کنه، تو رو دان خانه تو کست بیرسنه. به هر حال تمام از سهولیات کست در یک جای کست اویلیبل است. بزمزو خاطر اگر تو دمانی خود مانیفکچرینگ تاونز که موری کاست رزو کست بسیار کست تا کاست رزو پرودکتس کست بسیار تا بزمزو خاطر این چی کست یک بلوک مردم انزیال بیزنس نه کیار یک ایده زین تسته تو گو پرودکت که دزین تست خالی بله کاغذ بله چیز است نه تو خالی فیچرز تو نو بله پیپر اونور کده टिकट اجازه کده موری ویزا گرفته टिकट کده موری د چاینا کسته اونچ گرفتی مردم عامل شد تو اینج اب خودی کم که خودی از مانیفکچرینگ خود از کارخانه‌اش کسته تو آدم میده خود تو میگه تو چیز میخوای خالی تو مور بگی مطابق چیزی است تو جور نه من یک هفته من یک ماه برای تو پروتوتایپ منه برای تو چیزا نه از دیل تو شوت فول برای تو ماس پرودوس نه مطابق پرایسینگ است مطابق ذریات است مطابق چیزی است تو ضرورت نمیشه که تو کارخانه دی تو ضرورت نمیشه که تو آدم هایر کنی تو ضرورت نمیشه که تو انجینیر داشته باشی تو ضرورت نمیشه که تو بجلی داشته باشی سړک و گیس و از چیزا
کسته تو چیزا کنی تو خالی آیدیا مبری پیسه خ مبری کسته داون اونچ کسته قد مردماش گپ میزنی چیزانی ترک اند فینیشد پروداکت گرفته تو کسته بمای و لوگو از خود هم کسته تو بلیش کسته زدمش الخو خامیشی ترسته که بس چاینیز کسته آیدیا است رو میگرام بس همزو خاطر امریکای کسته رو مطلب سه تقسیم منه یک سه مانیفکتچرینگ کسته اونجا منه پس پوش یگو سافتویر گرداره یگو چیزای دیگه که در اور کسته خودون چی کسته منه مطلب ایسا منه تقسیم منه کار خور کی تو پورا ایدیا تر کسته گو کسته دوزینا کنه چرا که چاینیز خود جلدی ریورس انجینیر نه گا پروداکت است تو که در زانتر دمونی مارکت کسته برو بدرنه هر حال خلاصه گپ که ما شمار خالی دارم گم یک بیزنس ترند است منی امریکا کی مردمان نه صرف از اونجی سورس منه پروداکت سورس منه هر چیز که تو بخای فول ارزان قیمت کسته میرن هر رنگ تو بخای تو خالی های کوالیتی میخای غولنا کوالیتی میخای لو کوالیتی میخای گپ سرزی که تو چه خاص راضی تو پی کنی چه خاص راضی است که تو مردمان است این مردمان کسته بخره برای کسته با از تمام کده یک مطلب ما خالی شمار گفتم که 2000 دانه کسته اونجی مانیفکتچرینگ چیز است مانیفکتچرینگ تاونز است یا مانیفکتچرینگ سیتیز است سوپر سیتیز هم کسته دارن که مطلب پروینس کسته مختلف مانیفکتچرینگ جایش کسته اونا کمباین کردن لیکن ازو کدم کټه خوب چیزه کسته اینا سالی 2 دفعه کسته در نظر از من نام کسته کینتن است اون کسته اکسپورت امپورت کسته اینا شو منن یک دفعه کسته د بهار منن یک دفعه د سیزن خزام منن کی د دنیا کسته تمام کټه 200 کلانت از من 200 ملکا کسته در نظر از من کسته مردم مورد قال ما 200 ملک یا 200 کمپانی است که مطلب از پوری سر دنیا مطلب شما آنلاین کسته چک میتونین وریفای کسته میتونین ما خالی مقصد دیگه باز ما است که ما شما را اشاره کنم طرف از کسته اون کسته مردم از پوری سر دنیا مورد برای چیز مورد برای ازی کسته که اونا کسته میخوای کسته سورس کنه گو چیز که تو پروداکت که تو میخوای که تو از اونجا میری د ملک از خود خو بس تو کسته تو سودا کنی و علاوه ازو کسته شمور دمانی یک بلوک جای کسته مارکت ها ملام شینا الفر مثال کسته یو والا کسته یک دنه مارکت هسته وای آی کسته شمور دبلیو یو اگر شما سرچ کن آنلاین کسته خالی بگی یو مارکت کسته کی مطلب کسته د پروینسی ژیجیانگ هسته دیگه اگر ما پروناونس کنم صحیح چرا ما چاینیز یاد ندارم دیگه اینال مطلب کسته ایر ما خود ما کسته تو مقدم کافی کسته دبریش چیزش کسته او کسته خود مختلف بازارها داره یک کټه مارکت است خود کسته مختلف بازارها داره مردم برای سورسینگ مورد یعنی مطلب تو د اونجی موری د حسابی توک کسته سامان میخری د صورت هول سیل کسته تو مور سامان میخری اونچ که تو رفتی او کسته خود خو مینیمم چیزا داره مینیمم آرڈر کوانٹیٹی کسته ایم او کیو کسته مگه این حال تو که موری مگه خو اینی مطلب اینی سامان تو که خو ما اینی سامان میخرم دموش که تو بر صرف یک دکانه مطلب یک ریزه دکانای مطلب چیز است سامانه کسته یک دنیشته لیکن اونا صرف سیمپل اونا که سودانم تو اونجا موری مگه خو تو سیمپلش تو نمیگه خو ما می خوش ما می کسته تو دانی چند مر سودان مگه خو ما تو دانی زی سودان لیکن تو مگه خب دمی قیمت که تو میخری مطلب تو اونجا بارگینینگ میچل رنگیز مور چینزنی است دیگه تو داخلی چینه که تو میری تو تا چیز خوش ما از بعد مگه خو ای کسته تو باید مینیمم یعنی خستو بخری مطلب مینیمم کسته تو 20 دانه بخری یا مطلب اگر تو 20 دانه بخری یعنی قز قیمت اگر 100 دانه بخری یعنی قز 1000 دانه اگر بخری یعنی قز است نه دیگه او کسته خود هم مینیمم چیز چرکو توک والا حساب تو بخری یا هول سیل والا کسته تو نه د حساب میخانی بز علاوه ازو کسته شما د گوانجو کسته هم کسته د شینجین کسته مطلب خلاصه شما یک بلوک زیاده کسته سوپر مارکت اگر شما کسته گوگل کنین که مطلب تو هول سیل والا شما آلریدی یک بلوک کسته ملام شد و علاوه ازو کسته خودی علی بابا کسته شد تمامی شما کسته خبر استن که علی بابا از خود مارکت است بس امی دکانا یا امی کمپنیایی که مطلب شما را دو زو مارکتان نمونه کسته آنلاین هم تر سودان اگر تم گیار ما زرد ندار که ما چین بور میام تو قص پیسه ندارم ما قص حوصله ندارم تو د خانیخ شیشته کسته تو میتنی خود علی بابا کسته وبسایت شی تو در موگه که یار تو کسته کدام پراڈکٹ کسته تو خالی صحیح سرچ کدو میخوای دیال خ کرتا اونا کسته یک ای آی در نام کسیو بخال از ما کسته ای سی آی ام تراست مطلب شما سرچ کنه مطلب خالی اگر تو تایپ هم کنی که مطلب علی بابا کسته ای آی شی که تو کسته موگه که تو خالی اور بوگی که تو چیز پراڈکٹ میخوای تو خالی مطلب چیزا کو کسته تو
برای تو سرچ نه خب کدام مانیفکتچرر کدام جای چین کسته کدام کارخانه کدام چیزا کسته برای تو تیار نه. تو میگه خو یار ما اینی پروداکت میخوام اینی تر باشه اینی تر باشه اینی تر باشه رنگش اینتر باشه شیپش اینتر باشه اینی فیچرز داشته باشه اینی تر باشه اینی تر باشه اینی تر باشه اینی قیمت باشه اینی پرایسینگ باشه اینی سایز باشه. برای هر چیز که تو شیر بگی تو ای آی که تو بگی و کسته برای سرچ نه خود چی کسته برای تو پیدا نه نه قصد برای تو آسانه. باز از بعد تو کسته باید وریفای کنی که یار خو می آدمی که مونن از پیش دیگه مردم چه قصد سودا کرده تو باید ریویوز رو تو بخونی مطلب هیستوری رو تو بخونی این چه قصد کورنا مانیفکتچرر است. باز این کسته که مطلب تو پیسه کی چیز زمانی تو روی اسکیمونه مطلب تو باید تو روی علی بابا کنی تو روی چیزا ولا نکنی. و علاوه از او کسته اونا د منیز خودون کسته ایجنت ها هستن خود علی بابا کسته تور منیز سایت کسته تور قد ایجنت ها رو درونه که تو ایجنت ها یا یک کمپانی هست که تو کمپانی ها که تو میگی اونا خودون چی موره پرودکت را برای تو چک مونه بر طرف از تو چه نمیزنه بارگینینگ نه پرایس شلو مونه از طرف از تو کسته میگره پرودکت کسته شپ مونه تکس شپینگ نه مطلب خلاصه بهر هر چیز کی درن کاغذی کاروایا درن هر چیز درن تمام کسته توی ترد کمپانی کسته تو میتونی یعنی تو یک کمپانی را هایر میتونی که ور ایز ان ایجنت کسته مطلب تو شرکت کم پیسه میدی فیس میدی در نظر من کسته 5% کسته 5% کسته میگیره لیکن او کسته میک شور که سامانایی که مطلب اونها متر آنلاین نشون میده اون متر سامان هی است اونا کسته چک نه کوالیتی اش چک نه چیزاش کسته برای تو چک نه طرف از تو چه نمیزنه و این مطلب که تو د پیسه چاینیز پینی یا تو د دلار کمونی تو اونا 15% دیگه هم کسته میتن تو زغلش دیسکاونت بگیری یک سیستم اینا کسته در که تو باید کسته خود تو بیشتر دواریز نه کسته سرچ کنی. ما کسته خوش ما نظام امریکایی کسته که اونا کسته پیش از کی اکشن بگیره اونا کسته یک بلوک میشنه انفارمیشن اول سرچ نه تو کنی بله یوتیوب تو کنی دیگه مرد ما کسته چطور نه بون کسته آنلاین بخوانین ریویوشی مطلب سرچ کن باید تو کسی بخانی خوب کی فهمیدی سرت خلاص میشه از وقت تو کسی استیسته کم کسی بریشی پیسی اخ مینداخته ایدی اخ مینداخته. خب ما مطلب چر ای گبار ما درو کسی میزنم دوستا کسی نه صرف کسی خودی چاینا کسی که یال خوی کرتا پورا مانیفکتچرینگ چیزش اونا کسته منش ای آی رو ورده منیزو کسته اتوماسیون کسته آورده که مطلب یه خو پروسس کرتا اسپید اپ کسته منم تر میگم که نه صرف تو ای آی کسته تو استعمال نی برای ایدییشن چی یعنی یک پروداکت میخوای تو ریفاین منی بهتر منی anything مطلب تو کسته میتونی ماز پیشم قچم گفتم تو میتونی کوبر ری دیزاین کنی تو میتونی دیگر ری دیزاین کنی تو میتونی کرسی ری دیزاین کنی تو میتونی بستر ری دیزاین کنی تو میتونی پنکر ری دیزاین کنی anything که تو مطلب گرد بر تو من در نظر تو مایک یار ما اگر می ری دیزاین کنم نمیر کسته یک فیچرز ما منش اد میتونم که می کسته میتونم مارکتیبل باشه برای چیزا باشه تو کسته ایدییشن میتونی تو میگی خب ما ایدییشن ندارم لیکن تو میگی ما خوب استم د سیلز خوب سیلزمن هستم تو میتونی از اون خوب سامان به ریسورس کنی سودا کنی دیگه مطلب اینی گبار ما از خاطر زمیزنم که برای یک موکی ریزه بودی برای مو کسته یا اپورتونیتی نبود راز کب بودی که مطلب نه پیش از مو کسته اینترنت بود نه کسته مو آنلاین بودی نه چاینا کسته خسترقی بود نه علی بابا بود نه شهرھائے چاینیز بود اگر ما بودم اینال مثلا ما گبی امریکا چر میزنم از خاطر زی که تو از اینجی رفتو د اونچ کسته فول تیکت جاز کسته گران است و رام کسته دور است آلس پاکستان کسته سکویتا خود چین ال تو آنلاین ویزا اپلاینی ال برای چین کسته تو میخوای چیزا کنی آنلاین کسته تور میلام شه تو ویزاش کسته از پاکستان کرده ویزاش چیزام منه در نظر ما ویزا فیس شکسته ندارم کسته تو آنلاین کسته تو اپلاینی چیزش کسته داکومنتیشن شکسته برای فینگرپرینتینگ چیزش در نظر ما شاید د کویتام شونه کسته اونا تو یک در خود د نام جری چیز بلا درن کسته مطلب ما خبر هستم که د کراچی است د لاهور است تو مطلب آنلاین ویزا مزید چیزا منی بزو کسته تو برای زی کی پاسپورت خوره یا تا برای فینگرپرینتینگ شکسته تو یه زنا منی بزنا کسته کوریر نه ویزیت کسته برای تو ما مطلب خلاصه کسته تو دیپند دیگه تو چی تایپ ویزا میخوای مطلب کسته توریسم میخوای بزرگ اینویتیشن میخوای دیگه مطلب اگر تو میخوای توریسم بری تو باید در نظر ما کسته تو باید یا گو توریست کمپانیا تو قد نه چیزا کنی اونا تو اینویتیشن رای کنه و پارتی مطلب اپلیکیشن تو است یا فرض مثال تو میخوای بیزنس کنی دیگه تو میخوای بور سامان بخری از بایر دیگه تو ما رولز ریگولیشن شما اگر سرچ کنین ایزی است آنلاین است تمام شما گایدنس و چیزا کسته ملام شه دیگه از پاکستان اگر تو بخوای خو مطلب در نظر ما که اگر تو آف سیزن موری تیکت های جاست کسته $500-600 دیگه
مطلب فور او قص اکسپنسیو نی است در نظر از ما که افوردیبل است که اگر اونایی که مطلب کم پیسه داره که اینوستمنت میتونه که بگه یار ما میخوام از خود بیزنس کنم کاروبار کنم ما کسته چی رنگ سامان بیارم چی رنگ پروداکت بیارم در نظر از ما که یک ویزیت کدو در ارزش داره خاص طور پر کٹا که مطلب مو نمایشگاه اکسپورت امپورت شه مو تر که موشه یا فر مثلا نو کٹا مارکت پلیس ای یا او تاونایی که مطلب مانیفکتچرینگ نه دیگالو ما گفتم چرا که ما خود من نرفتم شاید ما صحیح مناسب آدم نباشم لیکن وقتی که ما تو که یار یک طرف تو کویتا یک طرف تو کست دبی است یک طرف کست تو چاینا خوب بر تو گار ما دبی کست کم ویزیش سخت است چاینا خو ویزیش کست آسان است دیگه نام استند کست تو د توریزو کست و سامان اردو کست برای پاکستان کست ایزیم کست است دیگه خودون از کمپانی هم کست تور گاید نه خودون از نکست تور چیزام نه دیگه مو خو ریزک بودی اینی اپورتونیتیز کست د پیش از مونہ دیگه اینالی نو قومایی که مطلب کم چون سرمایه داره یا بزنس مایندید است سیلزمن است کانفیدنت است که یارم ما خوب پروداکت پیدا میتونم ما مارکت ریسرچ میتونم ما خبر هستم که ما کدام پروداکت سودا میتونم و اونا کست اگر د چین بورم یادم میگرن چیزام منن یا اونا بگه یار ما ایده دارم ما یه پروداکت بالکل اگزیستیت نمونه ما کست یک ایده دارم ما کست میتونم ټوټل بایرم نه ایډیشن کم کریټیو آدم کم بزنس ټایپ ذهنیت والا کست تو کی باشی تمام کارهای آسان کرده مطلب کارخانه چین داره انجینیر چین داره تمامی سهولیات کست چین کست برایشون داره خالی تو که ایدهش داشته باشی کست تو میتونی در پروداکت چنج کنی و اگر تو خالی دلش داشته باشی پیسهش داشته باشی چیمش داشته باشی و کی تو میتونی ما بیزنس کنم تو پروداکت کست چین داره و تو کست شپ کده و تو دبرنی علاقه کست تا کدم میتونه دیگه ما مقصدی قبل ما بود که اپورتونیتیز است حال دیگه اینجا ما قدم ما گفتم که اینجا کسته مردمایی که جاب داره چیزا داره سایت کسته آنلاین کسته سورس مونه مطلب اونا خو ریسک است دیگه اگر تو یک غلط پروداکت گرفتی خو پیسه طرف دیگه تو یک سورس مونه یک سامانات کسته میرن کسته اونا کسته اینج آنلاین مردم کسته سودا نه کټه ایسه بیزنس است مردم که اینج داره و گفتم که متر کمپانی هم است یا تر استارت اپ هم است که مطلب صرف ایده دارن که ایده کو پروداکت دارن که چین مور پروتوتایپ جوړن ان پروداکت کسته جوړن بزور تور کسته پورا یک لانچ نه نو چیزا لانچ نه صرف ریزه کمپانی ها نه بلکه نو استارت اپ نه بلکه گفتم که کټه کمپانی رنگی ټسلا و رنگی اپل وری کمپانی هم کسته ای سہولیات جوړن بهرحال یک دنه ابر قدرت کسته یک دنه سوپر پاور اکانومی کسته د بارډر پاکستان چسبیده د بارډر افغانستان کسته چسبیده د فول نزدیکی آزرہ کسته یک دنه سوپر پاور مرج کده که تمام موضوع سہولیات تمام موضوع چیزا کسته اپورتونیتیز دان دروازه است حالی دیگه اگر نوجوانا او شروعش اگر او طرف شونه اونا کسته در نظر از ما میتونن کامیاب بزنسمن کامیاب کاروبارا کسته برو بدش نکه این چیزا کسته کم دل میخواه دیگه کم چیم میخواه دیگه کم یاد گرفتو میخواه کم ریسرچ میخواه کم چیزا میخواه لیکن ما خالی میخواستم دوستار بگم که یک مواقع است شاید ما گپ خو بار ریپیت کنم یک موقع است در نظر از ما هر کس که از این استفاده کنه او کس نه صرف زندگی خود چه آسوده میشه او کس زندگی خاندان چه آسوده میشه ما شاید مردمای هم کس نه یک آسودگی کس بیره باعث آسودگیش بیره تشکر دوستا اگر گو سوال دارین گو ایده دارین یا گو سجشن دارین دزم بیرسن ما کس خوشحال میشم یک جهان تشکر